ساعتی پیش تگ ارتباطی که با دکتر ابراهیم روشندل کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن داشتم نظر ایشان را در رابطه با 11 گزارش شاخص جهانی تروریسم که از سوی مؤسسه اقتصاد و صلح IEP منتشر شده و دلایل افزایش 22% مرگ و میر ناشی از تروریسم جویا شدم. با هم پاسخ دکتر ابراهیم روشندل را ببینیم و بشنویم. با عرض سلام و درود خدمت بینندگان برنامه خوب شما، در رابطه با گزارشی که مربوط به ارزیابی مؤسسه اقتصاد و صلح IEP هست که مدعی هست سطح در واقع تروریسم در سطح بین‌المللی 22% افزایش پیدا کرده، ولی خب تعداد فعالیت‌های تروریستی 22% به همون میزان رقم کاهش نشون میده. ما برای درک درستی و ارزیابی خیلی دقیق از این گزارش نیازمند ارائه یک تحلیل خیلی مختصر هستیم. این تحلیل در ابتدا ما رو متمرکز میکنه روی تحولات عمده‌ای که با آغاز سال 2000، یعنی 2 دهه قبل، تقریبا محیط خاورمیانه رو، بخش مهمی از خاورمیانه رو تحت تاثیر قرار داد. یعنی با شروع حمله آمریکا به افغانستان در سال 2001 و نابودی طالبان و در واقع القاعده که به عنوان مهمترین شبکه تروریستی در اون دوره مطرح شد در سطح جهانی، و بعد از اون در سال 2003 که شاهد ایجاد یک ائتلاف بین‌المللی برای حمله به عراق هستیم، طبیعتاً این دو کشور حوزه تعریف امنیت ملی را با مترادف کردن تهدیدات تروریستی در سطح بین المللی به یه شکل در واقع نشون دادن. این عبارت رو اگه بخوایم به خوبی توضیح بدیم، اینه که محیط امنیت ملی هر کشوری طبیعتاً جزو فاکتورهای مؤثر در روش حکمرانی است. یعنی موقعی که در کشوری مثل افغانستان که سالیان سال شاهد جنگ‌های خونین بین مجاهدین و گروه افراطی طالبان بود، در یک مرحله، در یک مقطع زمانی از سال 1998 که ما شاهد استقرار طالبان در افغانستان میشیم، این امنیت، موضوع امنیت ملی یک سوال بزرگی رو در مقابل شهروندان و افرادی که مایل به ورود در امر حکمرانی در افغانستان هستن میکنه. ما الان شاهد این هستیم که افغانستان بعد از 2 سال گذشته، 2 سال که طالبان مجددن برگشتن، هنوز مشروعیت بین‌المللی پیدا نکرده دولتش، ولی در مقابل اون کشور عراق که مورد حمله قرار گرفت الان در یک وضعیت باثباتی قرار داره. آماری که این مؤسسه بیان کرده، همونجوری که شما بهش اشاره کردید، از کاهش بسیار مؤثر فعالیت‌های تروریستی در این کشورها حکایت داره، ولی در مقابل در کشوری مثل بورکینافاسو این آمار 68% رشد داره. دلایل این امر اگه ما بخوایم به خوبی واکاوی کنیم، باید 3 مرحله رو، 3 موضوع رو باید مورد بررسی قرار بدیم. یکی اینه که شعاع بحران در 2 دهه اخیر از خاورمیانه به مناطق دیگه سوق پیدا کرده، بخاطر اینکه فعالیت‌های تروریستی زمانی که در شدیدترین حالتش هم در افغانستان و هم در عراق و سایر نقاط در خاورمیانه برمان کانون و بحران فعال میشه، تقریبا 1 دهه طول میکشه که مدیریت اون بحران به خارج از اون حوزه منتقل بشه و اثرات خودش رو در امنیت سایر کشورها بذاره. مطلب دوم در رابطه با اینه که تنوع بخشی در فعالیت‌های تروریستی رو ما شاهد هستیم. این گزارش موقعی که بیان می‌کنه تروریسم در سطح بین‌المللی 22% افزایش پیدا کرده، اولا تروریسم از اون قالب نظامیش خارج شده، حتی به تروریسم اقتصادی هم رسیده که آماری که ما در رابطه با پولشویی، کلاهبرداری یا موارد جنایی که شاهدش هستیم، اینها در واقع تأثیرات اصلیش برمیگرده به اون کمرنگ شدن حوزه امنیت ملی این دو کشور که اثراتش رو هم در خاورمیانه گذاشت و هم در بخش مهمی از آفریقا که حالا بورکینافاسو رو اشاره کرده، نیجریه هم در واقع مرکز
یک سری فعالیت های افراطی در حوزه تروریسم هست. حتی در سودان هم ما همین رو شاهد هستیم. برخی از کشورها متاسفانه کانون فعالیت های تروریستی شدن در آفریقا و حتی در اروپا ما این رشد رو میبینیم. مطلبی که اینجا وجود داره اینه که بخش سوم عرایض من مربوط میشه به انگیزه ورود، انگیزه مهم از ورود به فعالیت های تروریستی هست. یعنی ما شاهد افزایش انگیزه هایی هستیم که برخی از افراد به دلیل تأثیر پذیری از اون نقطه بحرانی که وجود داشته در کشورهای بحرانخیز مثل افغانستان و عراق، الان به نوعی خودشون رو درگیر یک سری فعالیت هایی کردن که در ماهیت خودش فعالیت تروریستی محسوب میشه. یکی از این مثال ها میتونیم در رابطه با روند غیر مشروع دونستن یا عدم مشروعیت دولت طالبان از طرف نظام بین‌الملل هستیم که هنوز نتونستن مشروعیت بین‌المللی پیدا بکنن این گروه. با این حال افرادی هستن که به طور مؤثر با افزایش جرم و جنایاتی که ناشی از کش و تولید و قاچاق مواد مخدر به اروپا هست، عملا خودشون رو در واقع عاملی برای توسعه تروریسم در این مناطق، در مناطق مختلف به ویژه اروپا و سایر بخش‌های جهان قرار دادن.